امام حسین علیه السلام در زندگی روزمره خیش این اصل را رعایت می کردند و با رفتار خود به مردم آموختند، نه فقط با سخن بلکه با عمل، نه فقط با توصیه بلکه با سیره‌ای که تا امروز مدرسه کرامت و خدمت برای همه آزادگان جهان است. وقتی از سبک حسینی سخن میگوییم نباید تنها به سخنان امام حسین علیه السلام بسنده کنیم، زیرا زیبایی مکتب اهل بیت در آن است که گفتار و رفتارشان یکسان است. آنچه میگفتند پیش از آن که بر زبان جاری شود در زندگی آنان دیده میشد. یکی از زیباترین صحنه‌های زندگی امام حسین علیه السلام را مورخان چنین نقل کردند که آن حضرت با عرب بادیه نشین انجام داد و امام علیه السلام از او خواست تا نیازش را بنویسد. دقت کنید، امام حسین علیه السلام فقط مشکل مالی او را حل نکرد بلکه آبروی او را نیز حفظ کرد. چه بسا اگر حضرت از او میپرسیدند چقدر بدهکاری، چرا فقیر شدی، چند فرزند داری، مشکلش حل میشد اما شخصیتش آسیب میدید. امروز در برخی اداره ها، مؤسسه ها و حتی مراکز خیریه انسان گرفتار را بارها از این اتاق به آن اتاق میفرستند، گویی فراموش کردند که هر بار توضیح دادن مشکل زخمی تازه بر عزت نفس اوست. مکتب امام حسین علیه السلام میگوید کمک کنید اما با کرامت. نمونه دیگر از کرامت امام حسین علیه السلام را مورخان چنین نقل کردند: وقدم اعرابی المدینة فسأل عن اکرم الناس بها فدل على الحسين عليه السلام فدخل المسجد فوجده مصليا فوقف بإزائه وأنشأ لم يخب الآن من رجاك ومن حرك من دون بابك الحلقة أنت جواد وأنت معتمد أبوك فقد كان قاتل الفسقة لولا الذي كان من أوائلكم كانت علينا الجحيم منطبقة. قال فسلم الحسين عليه السلام وقال يا قنبر هل بقي شيء من مال الحجاز؟ قال نعم 4000 دينار. فقال هاتها قد جاء من هو أحق بها منا. ثم نزع برديه ولف الدنانير فيهما وأخرج يده من شق الباب حياء من الأعرابي وأنشأ خذها فإني إليك معتذر واعلم بأني عليك ذو شفقة لو كان في سيرنا الغداة عصا أمست سمانا عليك مندفقة لكن ريب الزمان ذو غير والكف مني قليلة النفقة. قال فأخذها الأعرابي وبكى فقال له لعلك استقللت ما أعطيناك؟ قال لا ولكن كيف يأكل التراب وجودك؟ مردی بادیه نشین وارد مدینه شد و پرسید بخشنده ترین و بزرگمنش ترین فرد در این شهر کیست؟ پس او را به حسین علیه السلام راهنمایی کردند. آن مرد وارد مسجد شد و امام را در حال نماز یافت. پس در برابر حضرت ایستاد و این اشعار را سرود: امروز ناامید نگشت آن کس که به تو امید بست و آن کس که حلقه در خانه‌ات را به حرکت درآورد. تو بخشنده‌ای و تو تکیه‌گاهی و پدرت کشنده تبهکاران و فاسقان بود. اگر آنچه از پیشینیان و اهل بیت شما نبود آتش دوزخ بر ما فرود می آمد. راوی می گوید حسین علیه السلام نماز را سلام داد و رو به غلام خود فرمود ای قنبر آیا از مال حجاز چیزی باقی مانده است؟
قنبر گفت بله 4000 دینار. امام فرمود آن را بیاور که کسی آمده است که از ما به آن سزاوارتر است. سپس حضرت 2 جامه خود را درآورد، دینارها را در آنها پیچید و به خاطر شرم و حیا از آن مرد بادیه نشین که مبادا با دیدن چهره امام خجالت بکشد، دستش را از شکاف در بیرون فرستاد و این اشعار را سرود: این هدیه را از من بگیر و من از تو پوزش میخواهم و بدان که من نسبت به تو دلسوز و مهربانم. اگر فردا روزگاری عصای قدرت و حکمرانی در دست ما بود، آسمان کرم ما پیوسته بر تو فرو میبارید، اما حوادث و دگرگونی های زمان احوال را دگرگون می کند و دست من امروز از مال دنیا تهی و کم نفقه است. راوی می گوید مرد بادیه نشین آن مال را گرفت و گریست. امام به او فرمود شاید آنچه را به تو بخشیده ایم اندک می شماری که گریه می کنی. مرد گفت نه هرگز، گریم برای کم بودن مال نیست، بلکه به این می اندیشم که چگونه خاک گور این همه جود و بخشندگی تو را خواهد خورد. در این رفتار 2 نکته تربیتی نهفته است. نخست اینکه امام خدمت را به فردا موکول نکرد. تعلل آفت احسان است. انسان گرفتار مشکل امروز دارد، نسخه فردا درد امروز را درمان نمی کند. دوم اینکه امام هنگام کمک کردن احساس برتری نداشت. گاهی ما کمک می کنیم اما طوری رفتار می کنیم که گویی لطف بزرگی کرده ایم. از ویژگی های شناخته شده خاندان امامت رسیدگی پنهانی به نیازمندان بود. سیره‌ای که امام حسین علیه السلام نیز در دوران زندگی خود در مدینان را ادامه دادند. مورخان و محدثان نقل کردند که حضرت بارها شبانه برای نیازمندان غذا و کمک می بردند و نمی خواستند کسی ایشان را بشناسد. آنان خدمت را برای رضای خدا انجام می دادند، نه برای شهرت و تحسین مردم. این نکته بسیار مهم است. امام حسین علیه السلام خدمت را به نمایش تبدیل نکرد. امروز ممکن است گاهی بیش از آن که دغدغه حل مشکل نیازمند را داشته باشیم، نگران ثبت تصویر کمک خود باشیم، اما در مکتب حسین علیه السلام ارزش احسان به اخلاص آن است. کمکی که آبروی انسان را حفظ کند ارزشمندتر از کمکی است که هزاران نفر آن را ببینند اما دل نیازمند بشکند. اکنون سوال اصلی این است که ما با این معارف چه می کنیم؟ حسینی بودن در شعار معنا ندارد، در رفتار روزمره معنا دارد.